به نام خالق هستی، روانشناسی فروش، فصل اول، پارت سوم. اغلب اشخاص نیمی از صبح را به گرم کردن خود می پردازند، قهوه می نوشند، با همکارانشان گپ می زنند، روزنامه می خوانند یا اینترنت را مطالعه می کنند و بعد وقتی زمان صرف نهار فرا می رسد، اولین تماس تلفنی خود را برقرار می کنند. دومین تماس تلفنی ساعت 1 یا 2 بعد از ظهر برقرار می شود. زمانی که برای صحبت رو در رو با مشتریان صرف می شود حدود 90 دقیقه در روز است. این حد متوسط است. نیمی از فروشندگان بالای این ارقام و نیمی دیگر در زیر آن قرار می گیرند. ترمز عملکرد فروش. چرا فروشندگان تا این اندازه کم کار می کنند؟ چرا تا این اندازه از روبرو شدن با مشتریان تفره می روند؟ جواب ساده ای دارد. ترس از رد شدن. ترس از رد شدن در حکم یک ترمز در ذهن نیمه هوشیار است که اشخاص را در عقب نگه می دارد و سبب می شود در سطح کمتری از توان خود ظاهر شود. البته همیشه عذر و بهانه و توجیهاتی وجود دارد، اما علت اصلی ترس از رد شدن است. ثابت کردن این بسیار ساده است. اجازه بدهید دست به یک تجربه بزنیم. تصور کنید شرکت شما یک مؤسسه بازاریابی را به کار گرفته تا برای شما مشتری جور کند. این مؤسسه از روش‌های پیچیده‌ای برای شناسایی مشتریان ایدئال استفاده می‌کند. مؤسسه مزبور می‌تواند به شما یک فهرست کامپیوتری بدهد که در آن به 50 خریدار بالقوه اشاره شده است. این اشخاص با 90% تضمین خریدار کالای شما هستند، اما این فهرست تنها برای 24 ساعت اعتبار دارد. تصور کنید که آنها با شما تماس میگیرند و این فهرست 50 نفری را برای روز بعد در اختیار شما قرار میدهند. اگر فهرستی با این مشخصات دریافت کنید و اگر قرار باشد پس از تماس با آنها 90% از شما خرید بکنند، از چه ساعتی در صبح شروع می کنید؟ چند دقیقه را صرف گپ زدن با دوستان و همکارانتان می کنید؟ چه مدتی را صرف خواندن روزنامه می کنید؟ اگر قرار باشد با هر کسی که در طی روز با او تماس می گیرید فروش کنید، احتمالاً از سپیده دمان کارتان را شروع می کنید و تا نیمه شب ادامه می دهید. اگر ترسی از رد شدن نداشته باشید، اگر تضمینی وجود داشت که فروش فراوان بکنید، در تمام دقایق روز با آنها تماس می گرفتید. رد شدن شخصی نیست. همه فروشندگان تراز اول به موقعیتی رسیدند که دیگر ترس از شکست ندارند. آنها عزت نفس و تصویر ذهنی خود را در سطحی قرار دادند که اگر کسی به آنها جواب نبدهد، آنها را مایوس و خاموش نمی کند. سببی نیست که با احساس ناراحتی به دفاتر یا اتومبیل‌های خود بازگردید. در اینجا می‌خواهیم با ترس از رد شدن برخورد کنیم. باید بدانید که رد شدن موضوعی مربوط به شخص شما نیست. شما نیستید که رد می‌شوید، به جای آن به باران یا نور خورشید شباهت دارد. اتفاقی است که همه روزه می‌افتد. وقتی بتوانید به فراسوی خود برسید، خودتان را آنقدر جدی نگیرید. می‌توانید رد شدن را نادیده بگیرید، شانه‌هایتان را بالا بیندازید و به سراغ خریدار بعدی بروید. هرگز تسلیم نشوید. شاید دو کیفیت مهم برای فروش داشتن جسارت و مداومت است. این شجاعت می‌خواهد که همه روزه از خواب بیدار شویم و بلافاصله با ترس از شکست روبرو گردیم. مداومت و استمرار می‌خواهد که همه روزه برگردیم به کارمان و ادامه بدهیم. اما خبر خوش این است که شجاعت هم یک عادت است. درست مانند یک عضله، هرچه یک شجاعت را بیشتر تمرین بدهید، قوی‌تر و قدرتمندتر می شود.
سرانجام به نقطه‌ای می‌رسید که دیگر نترسید. بعد از آن حرفه‌تان مانند یک راکت از زمین به هوا بلند می‌شود. 5 تماس یا قطعی کردن فروش. 80% فروش‌ها قبل از 5 جلسه ملاقات قطعی نمی‌شوند. بعد از 5مین تماس است که از خریدار احتمالی می‌خواهید درباره خرید کردن تصمیم بگیرد. این امر به خصوص وقتی تلاش می‌کنید مشتری احتمالی به جای خرید از یک شرکت دیگر از شما خرید کند، مصداق بیشتری پیدا می‌کند. به نظر می‌رسد که تنها 10% فروشندگان برای قطعی کردن فروش بیش از 5 بار تماس می‌گیرند. نیمی از فروشندگان و یا شمار بیشتری از آنها بعد از 1 بار تماس از خیر فروش می‌گذرند. این بدان معنا نیست که باید 5 ساعت وقت صرف کنید. معنایش این است که با مشتریان خود دست کم 5 ملاقات داشته باشید. باید قرار بگذارید. به ملاقات خریدار بروید، با او حرف بزنید. به او بگویید که شما و شرکت شما برای خدمت به او آمادگی دارد. معمولاً بعد از 5مین جلسه ملاقات است که خریدار به خرید از شما علاقه‌مند می شود. اغلب فروشندگان زود هنگام تسلیم نمی شوند. در جریان یک بررسی اخیر معلوم شد که 48% کل تماس‌ها به منظور فروش در شرایطی به پایان می رسند که فروشنده حتی برای یک فروش با خریدار به توافق نرسیده است. فروشنده با خریدار احتمالی ملاقات می کند، با شور و اشتیاق درباره محصولش حرف می زند، به خریدار بروشورهای اطلاعاتی را می دهد و بعد برای او دلیل می آورد که چرا باید این کالا را از او خریداری کند. بعد وقتی خریدار تحت تاثیر حرفهای او قرار گرفته، فروشنده به صندلی‌اش تکیه می دهد و می پرسد بسیار خوب، نظر شما چیست؟ اغلب جواب این است باید در این باره بیشتر فکر کنم. خریدار میگوید میخواهد در این مورد با رئیسش، همسرش، پسرعمویش، برادرش، عمو و یا داییش، با هیئت مدیره، بانکدار، حسابدار و یا هر کس دیگه ای حرف بزند. ممکن است بعداً به من زنگ بزنید؟ مشتریان به پیشنهاد شما فکر نمی کنند. یکی از نکات مهمی که باید آن را در زمینه موقعیت فروش در نظر بگیرید، قبول این نکته است که اشخاص معمولاً روی پیشنهاد شما فکر نمی کنند. به محض آن که از دفتر یا منزل خریدار بالقوه بیرون می روید، او حتی فراموش می کند کسی مانند شما را در این دنیا زندگی می کند. بعضی از فروشندگان گمان می کنند پس از آن که با مشتری حرف زدن، او شب را به خانه می رود و به مدت 24 ساعت روی پیشنهاد آنها فکر می کند. فکر می کند خریدار به هر کسی که برسد درباره خرید کالای آنها مشورت می کند. به این موضوع فکر می کند و خواب آن را می بیند. فکر می کند که مشتری چشم به در می دوزد تا آنها مجددا به سراغ او بروند. بعد وقتی 1 یا 2 هفته بعد خریدار را ملاقات می کنید، از این که می بینید او حتی اسم شما را فراموش کرده است، شگفت زده می شوید. شما را به خاطر نمی آورد و اصولا نمی داند که شما چه محصولی را می فروشید. او به شما یا به محصول و خدمت شما حتی فکر هم نکرده است. عزت نفس هراس را از میان بر می دارد. دلیلی که درباره رابطه مستقیم میان شجاعت و مداومت از یک سو و تماس گرفتنهای مکرر و موفقیت فروش از سوی دیگر ارائه می دهیم این است رابطه مستقیمی میان ترس از رد شدن و شکست خوردن و عزت نفس زیاد وجود دارد. هرچه خودتان را بیشتر دوست بدارید، کمتر احساس می کنید که رد می شوید و کمتر از هراس می ترسید. 2 پله برقی را در نظر بگیرید که در
دو جهت حرکت می کند. یکی حرکت صعودی دارد و به عزت نفس سطح بالا می رسد و دیگری پایین رونده است و به ترس از شکست و جواب رد شنیدن منتهی می گردد. هرچه خودتان را بیشتر دوست بدارید و هرچه عزت نفس شما بیشتر باشد، سریعتر از پله برقی بالا می روید تا به شجاعت، اطمینان خاطر برسید. هرچه بیشتر به شکست و رد شدن فکر کنید، بیشتر روی پله برقی نزولی قرار می گیرید و به سمت شکست و رد شدن حرکت می کنید. شما آدم خوبی هستید. وقتی کسی به شما جواب نمی دهد، به شما به عنوان یک شخص جواب نمی دهد، بلکه به پیشنهاد یا ارائه یا قیمت شما جواب نمی دهد. جواب ندادن شخصی نیست. وقتی به این توجه داشته باشید که این جواب نه متوجه شخص شما نیست، وقتی دیگران در واکنش خود به شما جواب منفی می دهند ناراحت نمی شوید. در اینجا به خطری برمیخوریم اگر جواب نه را شخصی تلقی کنید. به این نتیجه می رسید که حتما اشکالی در شما وجود دارد، یا به این نتیجه می رسید که گناه به گردن محصول یا شرکت شماست. وقتی این گونه فکر کنید به زودی مایوس می شوید. اشتیاق خود را به فروش از دست می دهید. با این ذهنیت دیگر با خریدار تماس نمی گیرید و دیری نمی گذرد که در شمار اشخاصی قرار می گیرید که روزانه بیش از 1.5 ساعت فعالیت فروش نمی کنند. ترس سبب می شود که برای فروش نکردن عذر و بهانه پیدا کنید. وقتی هراس شما افزایش پیدا می کند، رفتار فروش نکردن خود را توجیه می کنید. بهانه می آورید. سرتان را به کارهای جز فروش گرم می کنید. خودتان را مجاب می کنید که باید روزنامه بخوانید تا وقتی با مشتری تماس می گیرید آگاهی لازم را داشته باشید. با خود فکر می کنید مشتریانی که قبلا با آنها تماس گرفته اید قرار است روی پیشنهاد شما فکر کنند. به تلفن‌های دریافتی توجه می کنید. به این امید که کسانی را که زنگ زده و سفارش داده‌اند پیدا کنید. به دفترتان می روید و 1-2 ساعت سر خودتان را گرم می کنید و یا چند فنجان قهوه می خورید. به هر صورت باید خواب از سرتان پرواز کند. با همکارانتان حرف می زنید. به خصوص با آنها به توافق می رسید که اوضاع کار و کاسبی جالب نیست. بخش اعظم ساعات صبح خود را می کشید. بعد به این نتیجه می رسید که بهتر است با کسی تماس بگیرید و بعد وقتی می خواهید زنگ بزنید متوجه می شوید که به زمان صرف نهار نزدیک شده اید. یک روز غیر کارآمد. نمی خواهید در فرصت صرف نهار مزاحم مشتریان احتمالی خود بشوید. به همین دلیل بعد از ساعت 11:30 به کسی زنگ نمی زنید. به جای آن با دوستانتان برای صرف نهار می روید و یا به خرید می روید و یا اتومبیلتان را برای شستن می برید. زمان می گذرد. مسلماً نمی خواهید وقتی اشخاص تازه از صرف نهار برگشتن به آنها زنگ بزنید. ممکن است هضم غذای آنها را مختل کنید. این گونه توجیهات جدیدی پیدا می کنید و از این رو تا ساعت 2 یا 3 بعد از ظهر با کسی تماس نمی گیرید. دیری نمی گذرد که به ساعت 3:30 یا 4 می رسید و البته در این زمان هم همه به سمت خانه های خود عازم شده اند. شما نمی خواهید عصر و غروب که همه دارند خستگی روزانه خود را به در می کنند مزاحم کسی بشوید. به اداره برمیگردید و پای صحبت کسانی می نشینید که از روز سختی که داشتند صحبت می کنند. افزایش زمان سفر. روش دیگری که فروشندگان می‌خواهند از امکان شکست خوردن اجتناب کنند این است که به لحاظ جغرافیایی حیطه فعالیت خود را وسیع می‌کنند.
این فروشندگان ابتدا با یک سمت شرح تماس تلفنی برقرار می‌کنند و تلفن بعدی را در بعد از ظهر به سمت دیگر شهر می‌زنند. این کار سبب می‌شود که مدت حرکت آنها در اتومبیل افزایش یابد. فروشنده وانمود می‌کند که دارد کار می‌کند و این در حالی است که وقت را می‌کشد. با افزایش عزت نفس بر درآمد خود بیفزایید. هر کاری که برای افزایش عزت نفستان انجام بدهید و از جمله آنها استفاده کنید، تصویر ذهنی مثبت، تصویرسازی مثبت، انگیزه شخصی، اشتیاق داشتن و آموزش‌های فردی به شما شخصیت بهتری می‌دهد و بر اثر بخشی شما در کار فروش می‌افزاید. همانطور که قبلا گفتیم، رابطه مستقیمی میان عزت نفس شما و درآمدی که به دست می آورید وجود دارد. هرچه خودتان را بیشتر دوست بدارید، فروش بیشتری می کنید و درآمد شما به همان نسبت افزایش می یابد. عامل دوستی. مشتریان امروزی لوس شده اند. بیش از اندازه متوقع هستند. وفادار نیستند. اصرار دارند قبل از اینکه چیزی خریداری کنند با آنها به شدت خوب برخورد شود. از همه اینها که بگذریم، مشتریان تنها از کسانی خرید می کنند که آنها را دوست داشته باشند. ما این را عامل دوستی می نامیم. عامل دوستی در فروش می گوید مشتری احتمالی از شما تنها زمانی خرید می کند که بداند دوست او هستید و منافع او را رعایت می کنید. به همین دلیل در مصاحبه برای فروش اولین کارتان باید ایجاد دوستی و پیوند و ارتباط باشد. هاینز گلدمن، متخصص فروش، کتابی با عنوان چگونه مشتری پیدا کنیم نوشته است. او میگوید وظیفه شما به عنوان یک فروشنده حرفه‌ای این است که دوستی دیگران را برای خود بخرید. باید به مشتریان خود ثابت کنید که به آنها توجه دارید و برای آنها بهترین ها را طلب می کنید. پلی بسازید. تنها پس از اثبات دوستی خود برای مشتری احتمالی می توانید به او فروش کنید. در واقع اگر بخواهید قبل از ایجاد پل دوستی به مشتری فروش کنید، آن مشتری علاقه اش را به شما از دست می دهد. اگر به واقع به مشتری خدمت نکنید و به او توجه نداشته باشید، چرا باید بخواهید از شما خرید کند؟ شخصیت سالم. یک تعریف عالی برای شخصیت سالم می تواند این باشد: در صورتی که شخصیت عالی دارید که بتوانید با بهترین افراد ممکن تولید احساس محبت و دوستی کنید، هر اندازه که نتوانید با دیگران کنار بیایید، نشانه نداشتن شخصیت سالم است. نکته اینجاست که میزان عزت نفس شما رابطه مستقیم با سلامتی شخصیت شما دارد. بار دیگر، هرچه خودتان را بیشتر دوست بدارید، بیشتر از دیگران لذت میبرید و آنها بیشتر شما را دوست می‌دارند. هرچه بیشتر خودتان را دوست بدارید، راحت‌تر می‌توانید با آنها کنار بیایید. دوست شدن. او که از عزت نفس خوب برخوردار است، کسی است که هر جا قدم می‌گذارد از تسهیلات خوب برای ایجاد دوستی برخوردار است. وقتی اشخاص احساس می کنند کسی به واقع آنها را دوست دارد، راحت‌تر به صحبت‌های او گوش می دهند و راحت‌تر کالای او را خریداری می کنند. در نتیجه وقتی اشخاص احساس می کنند کسی به واقع آنها را دوست دارد، راحت‌تر به صحبت‌های او گوش می کنند و راحت‌تر کالای از او خریداری می کنند.
آیا تاکنون اتفاق افتاده بخواهید کالا یا خدمتی را خریداری کنید اما از فروشنده آن خوشتان نیامده باشد؟ در اغلب موارد از او فاصله می‌گیرید و این در حالی است که ممکن است کالای او برای شما ایدئال باشد. به بهترین مشتریان خود بیندیشید. کسانی که می‌خواهید کالایتان را به آنها بفروشید، کسانی که حاضرید از آنها خرید کنید، بدون چون و چرا کسانی هستند که آنها را به شدت دوست دارید و آنها هم متقابلا شما را دوست دارند. عزت نفس شما درآمد شما را تعیین می‌کند. هر کاری که برای افزایش عزت نفس خود بکنید، کیفیت روابط شما با مشتریانتان را بهتر می‌کند. ایجاد عزت نفس عامل دوستی را قوت می‌بخشد و از شما فروشنده موفق‌تری می‌سازد. متاسفانه هر اتفاقی که از عزت نفس شما بکاهد بر اثر بخشی فروش شما تأثیر منفی بر جای می‌گذارد. اگر شما به هر دلیلی خسته باشید، اثر بخشی شما کاهش پیدا می‌کند. اگر با رئیس و یا همسر خود بحثی داشته باشید، این از عزت نفس شما می‌کاهد و گاه شدت این کاهش به اندازه است که توان فروش را از شما از دست می‌دهد. وسیله موفقیت فروش. احساس اولیه در موفقیت فروش شور و اشتیاق است. شور و اشتیاق 50% و یا بیش از این حد بر توانایی فروش شما می‌افزاید. یکی از بهترین تعاریف موجود برای فروش انتقال اشتیاق است. وقتی اشتیاق به کالایتان را به ذهن مشتری احتمالی انتقال می دهید، فروش صورت خارجی پیدا می کند. وقتی باور و اعتقاد شما به خوب بودن کالا یا خدمت شما به ذهن مشتری احتمالی منتقل می شود، تمام تردید در قبال خرید از بین می رود. بار دیگر رابطه مستقیمی میان اینکه خودتان را چقدر دوست دارید و به عبارتی عزت نفس شما و میزان اشتیاق شما وجود دارد. هرچه خودتان را بیشتر دوست بدارید، شور و اشتیاقتان افزایش پیدا می کند و هرچه درباره تولید و یا شرکت خود اشتیاق بیشتری داشته باشید، مشتری شما مشتاق‌تر می شود. هر اقدامی به منظور بالا بردن عزت نفس بر توانایی شما در کار فروش کردن می افزاید. احساسات منتقل می شوند. در بازی درونی برای فروش توجه به این نکته مهم است که بدانید احساسات منتقل می شوند و به عبارتی واگیردار هستند. هر کسی تحت تاثیر احساسات دیگران واقع می شود. وقتی مثبت، مطمئن، پرشور و با اشتیاق باشید، مشتریان بالقوه این احساسات را از شما می گیرند و متقابلا مثبت و پر اشتیاق می شوند. در اینجا به نکته مهم و راهگشا می رسیم. شما نمی توانید آنچه را که ندارید از دست بدهید. اگر اشتیاق ندارید نمی توانید آن را به دیگران منتقل سازید. به همین دلیل است که فروشندگان بزرگ عاشق کالاها و خدمات خود هستند و از کار فروش لذت می برند. اشتیاق آنها صادقانه و خالصانه است. شکست یک انتخاب نیست. مهم است که با قدرت، اراده و عزم راسخ از تلاش‌های فروش خود حمایت کنید. از همین حالا تصمیم بگیرید که تسلیم نخواهید شد. وقتی از قبل مصمم شوید که هرگز تسلیم نمی شوید، از آمادگی ذهنی مطلوبی برخوردار می شوید تا از شکست فاصله بگیرید. وقتی سعی کنید مداومت به خرج دهید، موقعیت هر اندازه هم دشوار باشد، سرانجام موفق می شوید. سرانجام فروش می کنید
و سرانجام مشتریان را به خود جلب می کنید. هرگاه فروشی انجام می دهید احساس برنده بودن می کنید. هر بار فروشتان قطعی می شود عزت نفس و تصویر ذهنی بهتری پیدا می کنید. تصویر ذهنیتان تقویت می شود. هرچه بیشتر خودتان را دوست بدارید بهتر عمل فروش را انجام می دهید و در سایر شؤونات زندگی خود هم بهتر می شوید. علت ناکام شدن بسیاری از فروشندگان این است که به اندازه کافی مداومت به خرج نمی دهند، نمی کوشند که آن چند فروش اولیه را انجام بدهند. وقتی فروش می کنید و به احساس برنده بودن می رسید انگیزه باز هم بیشتری پیدا می کنید که محصول یا خدمات بیشتری را به فروش برسانید. تمرین ذهنی را فراموش نکنید. تمرین ذهنی حیاتی است. هرچه خودتان را برای فروش بیشتری برنامه ریزی کنید، راحت‌تر می توانید بر شکست خود غلبه کنید. با خود مثبت حرف بزنید. بگویید می توانم این کار را انجام بدهم. می توانم این کار را بکنم. می توانم این کار را انجام بدهم. جالب اینجاست وقتی تصمیم میگیرید که بدون توجه به آنچه اتفاق میافتد هرگز تسلیم نخواهید شد. عزت نفس شما بلافاصله افزایش پیدا می کند. بیشتر به خودتان احترام میگذارید. اعتماد به نفس شما افزایش پیدا می کند. با آنکه هنوز از دفتر کارتان بیرون نرفته اید، همین که تصمیم میگیرید که موفق بشوید، همین که به این نتیجه میرسید می توانید این کار را انجام دهید، همین که میگویید هرگز تا رسیدن به نتیجه دست از فعالیت بر نمی دارید، اشتهارتان در نزد خودتان افزایش می‌یابد. خود را به شکل مثبت‌تری می‌بینید. بیشتر احساس برنده بودن پیدا می‌کنید. اطمینان خاطرتان افزایش پیدا می‌کند و بهتر می‌توانید با فراز و نشیب‌های دنیای فروش کنار بیایید. یک سری تمرینات عملی هستند که شما می‌توانید روزانه آنها را انجام دهید. 1. از همین امروز تصمیم بگیرید فروشنده‌ای مطمئن و با عزت نفس بشوید. بارها و بارها بگویید خودم را دوست دارم. 2. پیوسته ببینید که در حرفه خود بهترین هستید. کسی را که ببینید به او تبدیل می شوید. 3. پیشاپیش تصمیم بگیرید بدون توجه به هر اتفاقی که بیفتد هرگز تسلیم نمی شوید. شکست در انتخاب شما جایگاهی ندارد. 4. رد شدن را شخصی ارزیابی نکنید. آن را بخشی طبیعی از کار فروش بدانید. چیزی شبیه وضع هوا. 5. از موفق‌ها رهبران موجود در حرفه‌تان تبعیت کنید. ببینید آنهایی که بیشترین فروش را کرده اند چه اقداماتی صورت دادند. 6. از همین امروز تصمیم بگیرید در جمع 20% بالای زمینه کاری خود قرار بگیرید. به خاطر داشته باشید کسی از شما باهوشتر نیست. کسی از شما بهتر نیست. هر کاری را که دیگران با دلیل کرده اند شما هم می توانید انجام دهید. 7 و آخرین مورد، هر اقدامی را که فکر می کنید شما را موفق می کند انجام بدهید. امتحانش کنید. هرچه بیشتر تلاش و امتحان کنید امکان موفقیت شما افزایش پیدا می کند. و در آخر تنها در صورتی در سفر خود پیشرفت می کنیم که با هدفمان روبرو گردیم و مطمئن باشیم و باور کنیم
که ما پیروز میدان خواهیم بود. اریسون سویت ماردن. من مریم شما را به خدای بزرگ می سپارم.